سلام به برابکس پمزی AFG. خیلی خوش اومدید به یه ریاکشن ویدیو دیگه تو چنل خودتون. من پمزی ام و قراره که توی این ویدیو ریاکشن بریم به موزیک ویدیو جدید ابوم به اسم سولو. بریم ببینیم که چجوری است. Let's go. خب قبل از اینکه ویدیو رو پلی کنم، اگه چنل رو هنوز ساب نکردید حتما ساب کنید که چیزی نمونده 1000 تایی بشیم، و اگه قبلا ساب کرده بودید چک کنید که سابتون نپریده باشه. اگه دوست داشتید این ویدیو رو لایک کنید و اگه حال داشتید یه کامنت هم بذارید. بریم سراغ ویدیو. 2 دقیقه و 36 ثانیه از یوتیوب چنل ابوم استریم میکنیم. Let's go. میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم. چی شد؟ عجب شاتایی. به به. ماشینه چیه؟ چقدر خوش رنگه. فکر کنم پشت لباسش نوشته ابوم اگه اشتباه نکنم. بانو میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو. سبز و زرد و بنفش، نارنجی هم توش داره ستونم. بنفشش خیلی فکر کنم کم باشه. میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو. آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بودو. میخوایم زرد. گرفتی چی شد؟ شما برو کل برابکستو بیار ابوم سولو. گنگ زیاد. میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو. آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بودو. میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو. آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بودو. کنه بوزاک خاری دیسمتن چوپانشانه کارایم جای بخشه اونجی میشه دیوانه خانه کل روز گپ پیسا و پوله دست لانشون. پسر اصلا نمیتونم تمرکز کنم. عجب موزیک ویدیویی. به به چشام زیبایی میبینه. کارایم جای بخشه اونجی میشه دیوانه خانه کل روز گپ پیسا و پوله. دیوانه خانه یه دونه هم ترک داشت به اسم دیوانه یه همچین چیزی. دیسمتن چوپانشانه کارایم جای بخشه اونجی میشه دیوانه خانه کل روز گپ پیسا و پوله دست پلانشون ما چیچه این کوچه نه این بارنده خانه. فانتزی چیه تو مواد دختر ماچ کنه از کنج لبات بر رفیق تعریف کنی فلانی به مداد بوی سوختگی میه بچش بمال پومات. اینا واقعا افتخار نداره ها. من نمیدونم اینا تو پسرها واقعا افتخار حساب میشه. آره ولی عجب ورسی داشت، عجب لیریکسی داره. یعنی نه این بارنده خانه. فانتزی چیه تو مواد دختر ماچ کنه از کنج لبات بر رفیق تعریف کنی فلانی به مداد بوی سوختگی میه بچش بمال پومات. ای گاجی بار که برده بالا ترنده چه چیلیه. ندارن دارن تماشا رپ داری ندیده تو حالا. میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو. آمدیم از کوچه های خاکی عجب کورسی داره. بودو. میخوایم زرد و سبز و بنفش این ابومه. کل تیمت بیار ابوم سولو. آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بودو. از قدیم بودم همیتون ما پلی بوی ننه میگه شاید آدم شوی کنی توی حالی فکرم دیگه جای مادر اونجی نیست. نفری نمیخوایم فقط پول و بیزینس. میخوایم کش بله کش سفید سیاه امیری گوچی لوی ویتون بالنسیا. امیری رو گذاشت پیش گوچی و لوی ویتون. واه ببین امیری دیگه چیه پسر. ای خدایا گوچی و لوی ویتون که نداریم، حداقل یه امیری داشته باشیم دیگه. امیری هم بود جوان برسه بخریم آخه بدبختی. بکنی توی حالی فکرم دیگه جای مادر اونجی نیست. نفری نمیخوایم فقط پول و بیزینس. میخوایم کش بله کش سفید سیاه امیری گوچی لوی ویتون بالنسیا. فاک داد دوتا ویلا دوبای و اسپانیا جیب من میشه پر رقم ساقیا. بانوه خیلی لونده، فقط حیف که بازوش خیلی گنده است. واقعا دوست نداشتم ولی تتوهاش اینا بادی کلا خوب ولی
بازوهاشو دوست داشت. با ویلا دوبای و اسپانیا جب ممشا پر رقم ساقی بیا ایستی داریم همه چی فکرت باشه نکنی تو گندگی در خیال خودت خیلی تز و زرنگ ندیدی زدنی نمشی با پلنگی او دختر خو خدی توس چرا ایسو سایل داره بچش خوش میایی اگه نکاری نه داره فیکسش کنم نتفلکس روشن کنم خودش داره نیاز دیم ترترش کنم میخوایم زد چیه خودش؟ کنم نتفلکس روشن کنم خودش داره نیاز دیم ترترش کنم میخوایم زد ادب بی ادب سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بدو میخوایم زرد و سبز و بنفش یورو کل تیمت بیار ابوم سولو آمدیم از کوچه های خاکی گتو مانده تا برسیم بدو زدن و کندنه فکرت مهمم آجیک سن پیشی یک چیزه یزیده تا ای گفتی چیه؟ میخوایم زرد و سبز و بنفش لباشم خیلی ژل بود. خب و تمام. خب اینم از موزیک ویدئوی سولو از ابوم. به شدت کورسش رو دوست داشتم، ورساشم خیلی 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 خوب بود. یه کار یکم متفاوتی بود از ابوم، ولی ابوم خیلی جالبه. اینه مایه میمونه توی هر ظرفی که میریزی خودش اون شکلی به بهترین شکل، یعنی خودش رو به اون شکل در میاره. امیدوارم فهمیده باشید چی گفتم. یعنی لاو میخونه بهترینه، گنگ میخونه بهترینه، چیز گلکی میخونه خوبه. کلن ابوم خیلی خیلی کاراش خوبه. من کاراش رو خیلی دوست دارم، حالا میخواد لاو باشه گنگ باشه هر چیزی که باشه. و موزیک ویدیو خیلی جالب و قشنگی هم داشت، با اینکه شاتاش خیلی شاتای ساده‌ای بود ولی شیک و ترتمیز بود. بیت خوبی هم داشت. کلیت کار، خروجی کار خیلی خیلی خوب بود. دمش گرم، دم شما هم گرم. مرسی که تا اینجا ویدیو من همراه بودین. یادتون نره حتما چنل رو سابسکرایب کنید، چیزی نمونده 1000 تایی بشیم، و حتما ویدیو رو لایک کنید که آمار چنلمون بیاد بالا. مرسی ازتون، تا یه ویدیوی دیگه، خداحافظ.